نیروگاه اتمی زندان هم همینطوری یشتان بالا نمی‌کنه. این دهه آی من فاصل دار بس بگیر جان؟ بیا فاصل همینجا بگیر الان خوبه؟ چنده؟ 20 برو چنده؟ 20 قدیمی هم خوبه روی وست هر تاش یکیه یه مثلا بیا بهت بگیرم آویز ده ها ده آویز ده Son. آخریه ایتالی خودش کلا 2 متره دیگه خودش کلا 2 متره الان دیداری این داره بگیرم من آخری